هنر وابسته به هیچ فلسفه خاصی نیست، هیچ دیدگاه خاصی نیست. هنر آزاده. هنر اسلامی اگر تو ایرانه یه شکلی داره، اگر تو سوریه است یه شکلی داره، اگر تو عربستان یه شکلی داره، اگر تو اروپا یه شکل دیگه ای داره، تو هند یه شکل دیگه ای داره. در حقیقت این فرهنگ‌های بومی است که در دوران اسلامی حیات دارن و داشتن. تعریفتون از این نقاشی خوب چیه؟ یه حسی رو با آدم بده، به بیننده بده، یه حسی رو منتقل بتونه بکنه. البته برای من همیشه این حس خوب باید القا بشه، چون با حسای بد زیاد سر و کار ندارم. یعنی همیشه نقاشی که به من حس خوبی بده، حس خوشحالی بده، برام نقاشی خوبیه. این نقاشی شما رو کسی رو متاثر کنه چی؟ اون نقاشی بد میدونید؟ متاثر بد نه، اونم روشیست برای گفتن، ولی من با حس خوب سر و کار دارم. اصولا با بدی‌ها سر و کار ندارم. نقاشی برای شما چه مفهومی داره؟ شما چه بهره‌ای از این کار می‌گیرید؟ نقاشی برای من ساختن یه فضایی است که خودم در اون قدم بزنم، سیر بکنم و دیگر هیچی، تموم. شما ارزیابیتون از وضعیت فعلی هنر چیه تو ایران؟ نقاشی ایران قبل از انقلاب که یه دوران در حقیقت شکوفایی داشته که یه سری هنرمندانی مثل تناولی، مثل کاظمی، مثل زنده‌رودی، مثل پیلارام، مثل قندریز، اینا نقاشایی بودن که تحولی رو ایجاد کردن و یک دید تازه‌ای دادن به نقاشی. در حقیقت نقاشی بعد از انقلاب کشته‌های اوناست که ما درو می‌کنیم. در حقیقت بعد انقلاب اگر آثار درخشانی به وجود اومده، حاصل کار دوره قبل ماست. ولی بعد از انقلاب تعداد از نظر کمیت زیاد شده، تعداد آرتیست زیاد شده و آشنایی مردم با نقاشی هم خیلی بیشتر از قبل از انقلاب شده. بعد از انقلاب یه دوره‌ای که حوزه هنری اومد فعال شد توی هنر تجسمی، خب یه جریان دیگه هم به وجود اومد. شما نسبتتون یا فکر نظرتون راجع به اون دوره چیه؟ اون دوره نقاشی‌های شعاری است. من اصولا با نقاشی که شعار بده آدم زیاد موافق نیستم، چون نقاشی زبان خودشو داره. وقتی که اینطوری نقاشی میکنی در حقیقت گفتمان و ادبیات رو نقاشی میکنی. این چه تصویرسازی، در حقیقت نقاشی ناب به اون صورت نیست. همه جریانات هنری در ایران، تو تاریخ هنر ایران، هر کدوم یه پله‌ای از یک ساخت مجموعه پله‌هایی که رو به بالا رفته. هیچ کدوم از اینا را نمیشه ندیده گرفت. هر کدوم تأثیر خودشو در نقاشی معاصر ما داشته. بعضی‌ها یه مقدار تندتر، بعضی‌ها یه مقدار کندتر. تنها مکتبی که میشه گفت مکتب تقریبا همون سقاخونه است. بعد اون در حقیقت ما جزئی از مکاتب قبلی هستیم، مثل آوستره، مثل امپرسیونیسم، مثل رئالیسم. این یه جوری هر هنرمندای ایران وابستن به این مکاتب. سقاخونه در حقیقت مکتبی است که
بیشتر به فرم پرداخته، به فرمایی که از مذهب و اینا گرفته، از المانهای مذهبی یا المانهای سنتی و اینا، ولی یه چیزی خاصیست برای خودش. یه دوره اومده و یه دوره قطع شده. هیچ فلسفه عمیقی پشتش نیست. یه از هنرمندان قدیم ما استفاده کن مارکو کرودوریان و مثلا عربشاهی، پیلارام، مافی، محسن وزیر مقدم، از این بزرگان قدیم ها شما چه خاطری دارید؟ من میگم اولین خاطره از آدمای خیلی جدی که دارم مرحوم حسین کاظمیه که استاد مستقیم من تو دانشکده بود و در حقیقت همیشه اونو به عنوان یه آرتیست کامل میدیدم. بعد با عربشاهی رفاقت قدیمی دارم و خیلی نقاش جذاب و خوب و صاحب شیوه خودش میدونم. بعد با محسن وزیری از زمان هنرستان آشنا شدم. قبل از 12 سال پیش به صورت خیلی جدی باش مراوده دارم و کاراشو شناختم و تو این گالری خودم از کاراش فروختم. شما برای هنرمند نقش اجتماعی هم قائلین؟ بالاخره تو اجتماع زندگی میکن. هنرمندم بخشی از اجتماع است. حتما بالاخره به محیط اطرافش حساسیت داشته، فکر کنید باید حساس باشه. حتما هست. هیچ هنرمندی نیست که به محیط اطرافش حساس نباشه. منتها با رفلکس این حساسیت ها بازدهیش فرق میکنه در آدم‌های مختلف. شما اگه می‌خواستین یه اثر هنری برای خودتون داشته باشین، کدوم اثر برای خودتون می‌نوشتید؟ اگه میخواستم یه نقاشی داشته باشم از یه هنرمند خارجی، یه کار نمیدونم، خیلی کارا رو دوست دارم. از کارهای امپرسیونیستا دوست دارم، کار مونه رو خیلی دوست دارم و کار قبل امپرسیونیستا از مکتب باربیزون، کار کورو رو خیلی دوست دارم. اگر بگن یه نقاشی ایرانی به انتخاب کنم، یه برگ از شاهنامه شاه طهماسب دوست داشتم داشته باشم. از کار خودتون کدوم بیشتر دوست دارید؟ همشون.